سلام و درود عرض میکنم خدمت همه دوستان و همراهان عزیز. امیدوارم که حال همگی خوب و عالی باشه. توی این ویدیو میخوام در رابطه با نواحی صحبت بکنم و مهمترین نواحی یعنی نواحی عرضه و نواحی تقاضا رو بهتون آموزش بدم. البته که توی ویدیوهای قبلی در رابطه با حمایت ها و مقاومت ها صحبت کردیم که میتونید از داخل کانال به ویدیوش دسترسی داشته باشید، اما توی این قسمت از ویدیوها میخوایم در رابطه با عرضه و تقاضا صحبت کنیم. یه ذره شکلش با حمایت و مقاومت ها فرق میکنه، پس با من همراه باشید. خب، کلیت بازار توی هر بازاری، یعنی کلیت چارت، کلیت مارکت توی هر بازاری، بورس داخلی، کریپتو، فارکس، کلن بر پایه عرضه و تقاضا شکل گرفته. حالا عرضه و تقاضا چیه؟ اصلا اگر عرضه نباشه تقاضایی نیست و اگر تقاضا نباشه عرضه ای وجود نداره. بریم با هم دیگه ببینیم که عرضه و تقاضا چجوری شکل میگیرن و اصلا چه شرایطی دارن. ببینید بچه ها، فرض کنید که ما یک محصولی داریم، یک قیمتی داره اون محصول، یک ارزی رو داریم که اون ارز یک قیمتی داره. فرض مثال ما الان یورو و دلار رو داریم، یورو بر پایه دلار که میشه یورو یو اس دی. خب قیمتش مثلا $1 باشه، قیمت یورو الان $1. وقتی که تقاضا برای یورو زیاد باشه قیمتش میره بالا، یعنی یک چیزی تقاضاش زیاد باشه قیمتش هم میره بالا. از طرفی وقتی که قیمتش مثلا رسید بر فرض مثال به $2، توی اینجا یک سری از خریداران و فروشندگان میان با هم دیگه جدال میکنن و به این نتیجه میرسن که خب میگن قیمت اصلی مثلا یورو $2 نیست و قیمتش مثلا $1.5. پس ما چیکار میکنیم؟ ما میایم اینجا عرضه میکنیم تو بازار یورو رو. وقتی توی بازار عرضه کنن قیمت یورو میاد پایین و اینجوری میشه که نواحی عرضه و تقاضا شکل میگیرن. یعنی تا وقتی که تقاضا کننده برای یک جنسی وجود داشته باشه خب اون قیمت اون ارز میره بالا. وقتی که عرضه اون ارز هم زیاد باشه، یعنی از اون جنس، از اون ارز زیاد توزیع بشه داخل بازار و تعدادش که زیاد بشه قیمتش ریزش میکنه چون تقاضاش کم میشه. این از این مسئله. ببینید مقاومت و حمایت به چی میگفتیم؟ خب مقاومت یه ناحیه‌ای بود که قیمت وقتی که بهش میرسید اونجا جلوی رشدش مثلا گرفته میشد و قیمت به سمت پایین ریزش میکرد. بهش میگفتیم اینجا یک ناحیه مقاومتیه، قیمت اینجا مقاومت داره. حمایت چی بود؟ وقتی که قیمت داشت ریزش میکرد مثلا تا این ناحیه، میان میگن که اینجا باید قیمت حمایت بشه و از اینجا بیشتر نباید بریزه، قیمتش به سمت بالا برمیگشت. توی تکنیکال کلاسیک ما حمایت ها و مقاومت ها رو اینجوری تعریف میکردیم که اگر یک ناحیه‌ای وجود داشته باشه که تعداد برخورد به اون ناحیه زیاد باشه، اون ناحیه میشه حمایت یا مقاومت. حالا بسته به این هستش که اون ناحیه کجا قرار میگیره. اما توی عرضه و تقاضا ما دیگه از این دیدگاه بهش نگاه نمی کنیم. کلا نواحی عرضه و تقاضامون متفاوت میشن. یعنی دیگه ما دنبال این نیستیم که ببینیم تعداد برخوردها به اون ناحیه‌ای که مثلا ما مد نظرمون زیاد بوده یا کم بوده. حالا در رابطه با این تعداد برخوردها صحبت خواهیم کرد و اصلا ببینیم که یک ناحیه اگر تعداد برخورد بهش زیاد باشه خوبه، بده یا اصلا چی جوریه. نواحی عرضه و تقاضا یه سری شرایط دارن، یه سری قانون و قوانین دارن که توی این ویدیو میخوایم با هم دیگه اونا رو بررسی کنیم. قبل از اون من باید یک موردی رو بهتون آموزش بدم به اسم بیس. به نواحی عرضه و تقاضا به جفتش میگن بیس. یعنی اینکه مثلا یک ناحیه است، یک بیس، اسمای دیگه ای داره مثل پی او آی، مثل زون. پس همشون یک معنا و مفهوم دارن ولی قوانینشون یکسانه. مثلا الان قیمت داره به سمت بالا حرکت میکنه. یه جاهایی از این حرکت اگر توجه داشته باشید مثلا قیمت ایست میکنه
وارد فاز رنجی میشه، وارد مثلا حالت بی حرکتی میشه، بعد از اونجا مجدد شروع میکنه به سمت بالا، مثلا رسیده به یک محدوده خیلی مهمی، دوباره شروع میکنه رنج زدن، بعد از اون به سمت پایین حرکت میکنه، دوباره رنجی میزنه، دوباره به سمت پایین حرکت میکنه. توی این آموزش ما با این استراحت ها کار داریم. توی آموزش های قبلی اگر توجه کرده باشین، زمانی که روندها رو داشتیم با هم دیگه آموزش میدیدیم، ما گفتیم که به اینا میگیم ناحیه های رنج، که خب یک استراتژی بر مبنای استراتژی نواحی رنج هم بهتون آموزش دادم که میتونید ازش استفاده بکنید، ویدیوش هم داخل کانال قرار داره. اما اگر از دیدگاه عرضه و تقاضایی بخوایم بهش نگاه کنیم، ما به نواحی رنجمون اینجا میگیم بیس. حالا اون بیس ها تایم فریمشون متفاوته. فرض بگیرین که قیمت اینجا حرکت صعودی به سمت بالا داشته، یه فاز رنج اینجا ور میداره، یه ناحیه‌ای رو تشکیل میده. میبینید که اینجا قیمت وارد یک فاز رنج شده. توی آموزش‌های قبلی گفتیم ناحیه رنج ناحیه‌ایه که خریداران و فروشندگان به توافق نرسیدن که قیمت رو به کدوم سمت حرکت بدن. اوکی؟ پس اینجا یک تعادلی برقراره که اینجا خریدار و فروشندگان نتونستن به توافق برسن که قیمت بالا بره یا پایین بیاد، تا یه جایی میاد پایین، دوباره تا یه جایی میره بالا. ما به اینا میگیم بیس. اوکی، تا اینجا اینو داشته باشید. انواع مختلفی از حرکات رو داریم. الان به این حرکت صعودی که رفته بالا، اینجا یک حالت رنج تشکیل شده و دوباره به سمت بالا رفتیم، میگیم رالی، بیس، رالی. یعنی چی؟ به این حرکت به سمت بالا میگیم رالی، به این میگیم بیس، رالی، بیس، دوباره به این حرکت به سمت بالا ما میگیم رالی. اینجا میبینید که قیمت رفته بالا، وارد یک فاز رنج دوباره شده. تأکید میکنم، ببینید وقتی که یک ناحیه رنج پیدا میکنید، به این معناست که اونجا تعادل وجود داره، یعنی خریداران و فروشندگان به توافق نرسیدند که قیمت رو به کجا حرکت بدن. پس گفتم به اینا میگیم بیس. الان اینجا قبلش یه حرکت رالی داریم، اینجا دوباره یک بیس داریم. به این حرکت های ریزشی به سمت پایین میگیم دراپ، با دی نشونش میدیم. خب شاید بگین که آیا این هم دراپ هست؟ آیا این هم دراپ هست؟ ببینید بسته به اون تایم فریمتون دارم. فرض بگیرید الان تایم فریم ما 4 ساعته است، بر فرض مثال دارم عرض میکنم. حرکت اصلیمون به سمت بالا در روند صعودی میشه رالی. اون اصلاح و اون استراحت قیمتمون دیگه اونجا دراپ نمیشه، این میشه اصلاح قیمت. به این میگن پول بک، که حالا راجع به پول بک ها و شرایط پول بک ها صحبت میکنیم. اما اگر من تایم فریممو ببرم پایینتر، مثلا تایم فریم 4 ساعتم روندم صعودی بود، اینجا یک اصلاحی به سمت پایین داشت، همین اصلاح به سمت پایین در تایم فریم مثلا 5 دقیقه، خب یک موج اصلیه به سمت پایین ما اینجا داریم. یعنی یک در تایم فریم 5 دقیقه این اصلاحمون یک روند اصلی نزولیه. خب پس لگی های اصلی، یعنی حرکات اصلیمون رو ما بهشون رالی یا دراپ میگیم. الان مثلا اینجا لگ اصلی نزولیمون میشه دراپ. دوباره اینجا ما یک ناحیه رنج داریم به این صورت. به این چی میگیم؟ به این میگیم بیس. دوباره یک حرکت به سمت پایین داریم اصلی، به این میگیم دراپ. پس شد حرکاتمون رالی، بیس، رالی، رالی، بیس، دراپ. این مربوط به زمانیه که روندمون صعودیه، این مربوط به زمانیه که روندمون صعودی بوده، بعد یه بیس ساخته شده، بعد ریزش کرده، یعنی تغییر جهت روند رو داشتیم. یه دونه دیگه داریم دراپ، بیس، دراپ، که این مربوط به روند نزولیه. یه حرکت دیگه داریم به نام دراپ، بیس،
رالی. یعنی چی؟ یعنی قیمت داشته میریخته به سمت پایین، یک بیسی تشکیل شده، دوباره به سمت بالا برگشت، یعنی روند نزولیمون تغییر جهت داده به روند صعودی. پس بیس ها رو شناسایی کردید. الان اینجا متوجه شدید که روندهایی که هیچ حرکتی توشون صورت نمیگیره، یعنی وقتی که قیمت بی حرکت ناحیه رنج برای ما داره تشکیل میده، اون ناحیه رنج ما یک بیسه. حالا بسته به تایم فریممون داره که اون بیس رو چجوری شناسایی کنیم. خب بیس ها یک سری ویژگی دارن. ویژگی های بیس. اصلا چه اتفاقی میفته که ما یک بیس یا یک ناحیه رو شناسایی میکنیم یا اصلا میگیم اینجا یک بیس داریم؟ مورد اول، ببینید بچه ها، اون بیسی که شناسایی میکنید باید ورودی خوبی داشته باشه. یعنی چی؟ یعنی لگ ورودی به اون بیس. مثلا حرکت ما صعودی بوده، اینجا یهو اینجا وارد یه حالت رنج شدیم. ببینید ورودیمون پرقدرت بوده. مورد دوم، خروجی خوبه. یعنی اینجا که قیمت تعادل داشته، یهو از این تعادل خارج بشه به سمت بالا یا پایین، حالا حرکت کنه، بستمون رالی بیس رالی یا رالی بیس دراپی که داریم. پس گزینه ویژگی دوممون میشه خروجی خوب. یا آپشن دیگه داریم که خیلی آپشن مهمیه، مربوط به تعداد کندل هایی هستش که تو این بیس وجود داره. بسته به تایم فریمی که دارید شما بیس هاتون و اون حرکت و روندتون رو تشخیص میدید، بیس ما باید تعداد کندل هاش زیر 4 تا باشه. مثلا اگر یک بیسی داشته باشیم که 4 تا کندل داشته باشه، یعنی یک بیس خوبه، ورودی و خروجیش هم خوب باشه، یعنی یک ناحیه خوبه. توجه بکنید به کلماتی که من دارم استفاده میکنم. یک ناحیه خوبه، یک محدوده‌ای که میشه برای معامله ازش استفاده کرد. پس تعداد کندل های یک بیس به شدت برای ما اهمیت داره. اگر بیشتر از 4 تا دونه باشه، اگر تعدادش بیشتر از 4 تا دونه باشه، یعنی مثلا 6 تا دونه باشه، یعنی این بیس مربوط به این تایم فریم نیست. مثلا اگر شما توی یک تایم فریم 4 ساعته یک بیسی رو شناسایی کردین که تعداد کندل هاش مثلا 7 است و ورودی و خروجی خیلی خوبی هم داره، تعداد کندل هاش اگر 7 باشه، اون بیس مربوط به تایم فریم 4 ساعته نیست، مربوط به یک تایم فریم بالاترشه. مثلا مربوط به تایم فریم روزانه هستش یا مربوط به تایم فریم هفتگی هستش. هر چقدر بیس ها در تایم فریم های بالاتری باشن، از ارزش و قدرت بیشتری برخوردارن. حالا اینایی که دارم میگم و روی چارت خیلی واضح تر بهتون توضیح میدم و چند تا مثال با هم دیگه میزنیم و چند تا مثال با هم میبینیم تا متوجه بشید بهتر که بیس ها چی هن، اصلا چجوری شناسایی میشن. بریم روی چارت و این ویژگی ها رو هم باید بررسی کنیم. ویژگی سوم، تعداد کندل. بریم روی چارت. فرض بر این بگیرید که تایم فریم ما 4 ساعت است. شما باید دنبال جاهایی بگردید که یک استراحت، یک استوپ قیمتی رو دیدین. اوکی؟ فرض مثال همین جایی که الان هستیم. ببینید قیمت به سمت بالا حرکت کرده، چند تا کندل در جا زده، دوباره به سمت بالا حرکت کرده. من اینجا رو میگیرم بیس. تعداد کندل هاش 1 کندل، 2 کندل، 3 کندل. بعد از این کندل سوم حرکت خروجیمون خیلی خوب بوده. شرایطش رو بررسی کنیم. ورودی خوبه، خروجی خوبه، تعداد کندل هاش هم که 3 تاست. اوکی؟ پس اینجا یک بیسه. دوباره قیمت رفته بالا، یه استراحت کرده، دوباره ادامه حرکتش. خب
ورودی خوبه، تعداد کندل 2 تا، خروجی خوب. الان به این بیس هایی که اتفاق شکل گرفته روی چارت ما چی میگیم؟ خب ببینید بچه ها، یک بیس دارید مثلا به این صورت. اگر قیمت بالای این بیس باشه، مثلا اینجا قیمت داره معامله میشه، این بیس میشه ناحیه تقاضا، ناحیه دیمند. اوکی، دیمند. اگر قیمت پایین این بیس باشه، داره به سمت این ناحیه میرسه، این بیس میشه ناحیه عرضه، ساپلای. خب پس شد ساپلای اند دیمند. دیمند میشد تقاضا، ساپلای میشد عرضه. اوکی. پس اگر قیمت بالای این ناحیه باشه، به زبان ساده تر، اگر قیمت بالای این ناحیه باشه، این ناحیه‌مون مثلا ناحیه حمایتیه، ما بهش میگیم دیمند. از این دیدگاه بهش نگاه کنید، چون مثلا بیسی که اینجا شناسایی کردیم کلا شرایطش با ناحیه عرض حمایت مقاومت فرق میکنه. ما توی حمایت مقاومت ها دنبال برخورد بودیم، ولی اینجا دنبال استراحت قیمت و یک سری شرایط دیگه. اگر قیمت پایینش باشه که گفتم به چشم مقاومت حالا بهش نگاه کنید، اسمش هست ساپلای. اوکی شد. اینا رو پاک کنم. خب بریم یه مثال دیگه با هم دیگه ببینیم. مثالی که تعداد کندل هامون مثلا زیاد باشه. خب بچه اینجا نگاه کنید، قیمت ریخته، اینجا وارد یک استراحتی شده، خب دوباره به سمت پایین ریخته، دوباره اینجا یک استراحتی داشتیم، دوباره به سمت پایین ریخته، دراپ بیس دراپ، دوباره دراپ بیس دراپ. وقتی ریخته دوباره اینجا وارد یک استراحتی شده، تعداد کندل هامون رو بشماریم، 1 2 3 4 5 6. از 4 تا کندل بیشتره، پس اینجا مربوط به تایم فریم 4 ساعته نیست، مربوط به یه تایم فریم بالاتره، مثلا روزانه. اینا رو پاک کنم، اینو اینجا مشخصش کنم. ببینید قیمت وقتی که ریخته، اینجا تقریبا یک کندل بیجونی ما داشتیم، بعد دوباره قیمت ریخته. اگر یه تایم فریم بیام پایین تر، مثلا 12 ساعته، خیلی مشخص میشه بهتر. ببینید ریخته، 2 تا کندل استراحت کرده، دوباره به سمت پایین ریخته. پس فهمیدیم که اگر تعداد کندل های یک بیس بیشتر از 4 تا باشه، مربوط به یک تایم فریم بالاتره. حالا الان همینجا رو نگاه کنید، همین یه تیکه رو ببینید، تایم فریم هم 12 ساعت هست، درسته؟ من اگر اینو برم تو تایم فریم 5 دقیقه، چه اتفاقی افتاد؟ یک ناحیه رنج برای من تشکیل شد. دیدید چی شد؟ یک ناحیه رنج اینجا اتفاق افتاده که شما با توجه به اون استراتژی که توی مربوط به نواحی رنج بهتون گفتم، میتونید سقف و کف این ناحیه معامله داشته باشید. پس نواحی رنجی که شناسایی میکنید تو تایم فریم های بالاتر، یک بیس مهم برای ما به حساب میان که حالا اون بیس بسته به جایگیری قیمت میتونه یک ناحیه عرضه باشه یا یک ناحیه تقاضا باشه، یک ساپلای باشه یا یک دیمند باشه. متوجه شدید الان ناحیه عرضه و تقاضا به چه صورته؟ پس شناسایی کردیم که بیس ها به چه صورتن، شرایط بیس ها چی هن. الان ما اینجا مثلا توی تایم فریم 5 دقیقه یه حرکت به سمت بالا داشتیم، یک استراحت قیمت اینجا میبینید، یک سردرگمی قیمتی شما اینجا دارید میبینید. تعداد کندل ها بیشتر از 4 تاست، ولی ورود و خروجمون خوبه، پس این بیس مربوط به یک تایم فریم بالاتره. من اگر تایم فریم ما از 5 به 15 ببرم، تعداد کندل ها میشه 1 2 3 4 5 6. یه تایم فریم دیگه مثلا برم نیم ساعته، میبینید تعداد کندل هم چقدر شد؟ 1 2 3
چه بیس قشنگی در تایم فریم مثلا 30 دقیقه ما داریم که به عنوان یک محدوده تقاضا میتونیم ازش برای معاملاتمون استفاده کنیم. عین همون حمایت مقاومت میشه روشون معامله کرد. مثلا قیمت رسید به اینجا، شما طبق اون چیزی که من توی تریگر ورود بهتون آموزش دادم میتونید اینجا دنبال معامله بگردید تا مثلا سقف قبلیمون. پس این بود عرضه و تقاضا و نواحی عرضه تقاضا. حالا همین نواحی عرضه و تقاضا که مثلا ما فقط بهشون میگیم ساپلای و دیمند، یک سری جزئیات دیگه دارن، مثلا یک سری نواحی وجود دارن که اسمشون فرق میکنه ولی در کل همون ناحیه عرضه و تقاضا. یک سری نواحی وجود داره که باهاشون استراتژی معاملاتی ما میتونیم تهیه کنیم و بسازیم. توی ویدیوهای بعدی راجع به 2 تا از این نواحی عرضه و تقاضا که یکیشون فیلیپ هست و یکیشون اوردر بلاک هست قراره با هم دیگه صحبت بکنیم، بهتون آموزش بدم که اصلا چجوری شناساییشون بکنید، چجوری روشون معامله بکنید و صرفا از عرضه و تقاضا برای شناسایی استفاده نکنید و بهتون میگم که چجوری باید روی اینا معامله کرد. به شدت هم معاملات قوی رو بهتون ارائه میدن. پس توی ویدیوهای بعدی میبینمتون. خدا یار نگهدار، موفق و مؤید باشید.